فیلم از شروعش جذابه. پاول به هوش میاد و خودش رو توی یه فضای بسته تاریک میبینه. تنها چیزی که دم دستش پیدا میکنه یه فندک زیپوه. دهن و دستاشو بستن، انگاری اکسیژن فضا هم خیلی کمه. وقتی نور میندازه تازه میفهمه که اطرافش چه خبره. پاول توی یه تابوت گیر افتاده. با یه میخ از چوب تابوت زده بیرون، دستاشو سعی میکنه که باز کنه. آخرین چیزایی که یادش میاد اینه که پشت فرمون کامیونش نشسته بود وسط کشور عراق. یهویی به کاروانش حمله شد و چند تایی انفجار رخ داد و بعدش هم صدای تیراندازی و همین. آخرین چیزایی که پاول یادش میاد همینه. کف تابوت شروع میکنه به لرزیدن. یه موبایل اینجاست که داره زنگ میخوره. پاول وقتی موبایل رو برمی‌داره میبینه به زبون عربی انگاری که متوجهش نمیشه. دست میکنه توی جیبش و کیف پولش رو برمی‌داره. هیچ مدرکی توش نیست. همونایی که پاول اینجا کردن زیر خاک، همه این مدارک هویتیش رو هم برداشتن. اولین چیزی که به ذهنش میرسه اینه که زنگ بزنه به پلیس 911 یا همون 110 خودمون. طرف میگه سلام، روزتون بخیر، با مرکز پلیس اوهایو تماس گرفتید. چه کمکی از دستم برمیاد؟ که خب مشخصا هیچ، به خاطر اینکه پاول الان توی عراق گرفتار شده، نه ایالت اوهایو، نه حتی توی کشور آمریکا. شارژ گوشی کم میشه. تموم شدن شارژ گوشی فرقی با مرگ پاول نمیکنه. تماس بعدیو با خونه میگیره. تلفن میره روی پیغامگیر. پاول میگه لیندا عزیزم سلام. به محض اینکه این پیامو شنیدی با گارد ملی یا پنتاگون، هر کسی که فکر میکنی میتونه بهم کمک کنه تماس بگیر. گوش کن، من اینجا توی عراق گیر افتادم، توی استان دیالی. نمیدونم کجام، نمیدونم چی شده. فقط بهشون اطلاع بده. اما کسی جوابش رو نمیده. شماره بعدی که پاول میگیره 411، یه چیزی مثل همون 118 خودمون. ازشون شماره مرکز اف بی آی رو میگیره تا خودش خبر بده. شماره رو روی سقف تابوت یادداشت میکنه. پاول زنگ میزنه به اف بی آی که مأمور هریس جوابش رو میده. هریس میگه چه کمکی میتونم بهت بکنم؟ پاول میگه سلام، گوش کن، ببین من راننده یه کامیون شرکت پیمانکاری ام. الان توی عراقم. ما داشتیم یه مش خرت و پرت آشپزخونه رو میبردیم واسه این مرکز که بهمون حمله شد. گمون میکنم با بمب دستی. یکی از کامیونا ترکید. بعدش هم به گروه حمله کردن. الانم من اینجا توی یه تابوت گیر افتادم. ازتون خواهش میکنم کمکم کنید. قبل از اینکه هریس بتونه جوابی بده، آنتن تلفن میره و تماس قطع میشه. توی یه وجب تابوت میگرده دنبال آنتن و بالاخره پیداش میکنه. به سه تا از همکاراش تماس میگیره تا بالاخره پشتیبانی شرکتی که براش کار میکرده جواب میده. پاول دوباره همه چیزو توضیح میده. پشتیبانی قفل کرده، فکر میکنه طرف ایسکاشو گرفته. شماره‌ای که داره باش تماس میگیره هم یه خورده عجیب غریبه. واسه همین پشتیبانی ازش میخواد تا شماره پرسنلیشو بگه. پاول میگه ببین همه این مدارکو ازم گرفتن، کمکم کن، خواهش میکنم. پشتیبانی تماس پاول بس میکنه به منابع انسانی. اونم نیست و گوشی بازم میره روی پیغامگیر. پاول عصبی و ناامید، نمیدونه باید چیکار کنه که یادش میاد موبایل رو با یه میسکال پیدا کرده. پس زنگ میزنه به همون خطی که اینجا گیرش انداخته، همونی که گوشی رو براش توی تابوت گذاشته. طرف جواب میده و میگه اونجا بهت خوش میگذره آمریکایی؟ گوش کن، تا ساعت 9 شب 5 میلیون دلار در ازای آزادی. پاول میگه از کجا بیارم؟ اونم میگه خانواده. پاول میگه اگه همچین پول داشتم به نظرت اینجا بودم؟ میگه فرقی نداره، از دولت بگیر، تو شهروند اونایی نیستی؟ پاول تماس میگیره با دوست خانومش به اسم دونا تا شاید لیندا اونجا باشه و بتونه باهاش حرف بزنه. اما لیندا اونجا هم نیست. از دونا میخواد تا براش شماره وزارت خارجه آمریکا رو گیر بیاره تا بهشون بگه کجا گیر افتاده و خواسته گروگانگیرا چیه. بعد از اینکه شماره وزارت خارجه آمریکا رو گیر میاره باشون تماس میگیره. شروع میکنه به توضیح دادن. تماس رو منتقل میکنن به زنی به اسم ربکا. ربکا اسم پاولو میدونه بدون اینکه خودش گفته باشه. داستان گیر افتادنش رو هم میدونه. با اینکه پاول هنوز حرفی به ربکا نزده. پاول میگه شما اینا رو از کجا میدونید؟ ربکا میگه تو با شرکت CRT تماس گرفتی، با مرکز پلیس FBI هم همینطور. پاول میگه خب خدا رو شکر همه چیزو میدونی. گوش کن، اینا 5 میلیون میخوان تا امشب، وگرنه من اینجا میمیرم. ربکا میگه متاسفم پاول، اما سیاست ایالات متحده باج دادن به تروریستا نیست. پاول میگه چه جالب، سیاستتون واسم هیچ اهمیتی نداره. من اینجا گیر افتادم، اکسیژن داره تموم میشه، میفهمی؟ اون آمریکایی که داری ازش حرف میزنی من شهروندشم، شما وظیفتون حفظ جون منه. ربکا میگه ببین شرایطتو درک میکنم، سعی کن آروم باشی، یه راهکار بالاخره پیدا میکنیم. فقط تو سعی کن باتری گوشیتو حفظ کنی و اینکه با هیچ رسانه‌ای تماس نگیری. باشه؟ ایالات متحده علاقه‌ای نداره این داستان رسانه‌ای بشه پاول. ما میدونیم چیکار باید بکنیم. اتفاق جدیدی نیست. به دن برنر وصلت میکنم، اون میتونه راهنماییت کنه. دن برنر مسئول آزادی گروگانای آمریکایی توی کشور عراق. انگاری اتفاقی که برای پاول افتاده تازگی نداره. دن همون حرفا رو به پاول میزنه، باتریشو حفظ کنه، موضوع رسانه‌ای نشه. اونا هم تلاش میکنن که رد سیگنالو بزنن و یه جوری پیداش کنن. مرد عراقی دوباره تماس میگیره، میگه آمریکایی فقط 2 ساعت زمان داری. 5 میلیون دلار من چی شد؟ پاول میگه من بهشون گفتم ولی اونها پولی نمیدن. من سرباز نیستم، گوش کن، من سرباز نیستم، یه آدم نرمالم، بچه دارم، زن دارم، لعنتی، میفهمی؟ مرد میگه منم زندگی نرمال داشتم، زن داشتم با 5 تا بچه، تا وقتی که دوستای آمریکایی تو اومدن. پاول میگه تقصیر من نیست، من مقصر اینا نیستم. اونم میگه 11 سپتامبر هم تقصیر من نبود، صدام هم تقصیر ما نبود، اما ما هزینه شو دادیم. بهشون بگو 1 میلیون دلار
پرداخت میکنن ازت میشی. یه هدیه هم برات کف تابوت گذاشتم، یه تخت چوب شکسته، بزنش کنار. کف تابوت یه چراغ با یه چراغ قوس و چاقو و یه دونه برگه نامه، یه نامه که گروگانگیر ازش خواسته جلوی دوربین بخونتش و فیلم بگیره. دن برنر تماس میگیره به پاول، بهش میگه توی رادیوی گوشیت به یه مشکلی خوردیم ولی پیدات میکنیم، خیالت جمع باشه. پاول در مورد باجگیری و نامه بهشون میگه. برنر میگه به هیچ عنوان این کارو نمیکنیم پاول، اونا اون ویدیو رو میخوان تا رسانه‌ایش کنن، تو حق نداری آبروی ما رو به خطر بندازی. پاول میگه گور پدر خودتو آبروت عوضی، من اینجا دفن شدم، دارم میمیرم، میفهمی اصلا مهم هست وسط؟ دن برنر میگه ببین پاول، درک میکنم قبلا هم این اتفاق افتاده، تازگی نداره. خبرنگار، سرباز یا پیمانکارای شبیه تو بودن که این اتفاق واسشون افتاده، من میدونم دارم چیکار میکنم. پاول میگه حالا کسی هم نجات دادی؟ برنر میگه آره اما کم. پاول میگه دروغه، اگه راست میگی اسم یکیشونو بهم بگو، یکی که نجاتش دادی. برنر میگه مارک وایت، یه دانشجوی 26 ساله دندونپزشکی بود، اومد اینجا تا مثلا کارهای داوطلبانه بکنه، گیر افتاد، ما هم نجاتش دادیم، الان توی خونشه، نیو همشایر. حدود 3 هفته پیش بود. پاول تو هم برمیگردی خونه، خیالت جمع باشه. گروگانگیر دوباره تماس میگیره و میخواد پاول مجبور کنه تا ویدیو رو براش بگیره، اما پاول تفره میره. گروگانگیرا از تفره رفتنای پاول استقبال خوبی نکردن، یه ویدیو براش فرستادن، یه ویدیو از پاملا همکار پاوله، اونم توی همین کاروان بوده، کشته نشده اما اسیرش کردن. اگه پاول ویدیو رو نفرسته اونم کشته میشه. پاول باشون تماس میگیره، میگه با اون کاری نداشته باشید، اون مادر 2 تا بچه‌ست، من ویدیو رو میفرستم، باشه میگیرم و میفرستم، در ازای شما من و پاملا رو آزاد میکنید، همین چیز درسته؟ پاول ویدیو رو رکورد میکنه. سلام، من پال کانری هستم، راننده یه کامیون یه شرکت پیمانکاری به اسم CRT. توی کشور عراق کار میکنم و الانم توسط گروگانگیرا اسیر شدم. بهم فرصت دادن که تا ساعت 9 شب به وقت بغداد براشون $1,000,000 پول فراهم کنم، وگرنه من و یکی دیگه از همکارام کشته میشیم. خواهش میکنم کمکم کنید. بعد از فرستادن ویدیو، پاول یه صدای فسفسی میشنوه، یه مهمون ناخونده اومده توی تابوت، یه مار. پاول بطری الکل میپاشه سمتش و بعدش هم با فندک زیپو آتیش روشن میکنه. آتیش ما رو میترسونه، اما یه وری شدن ظرف الکل و ریختنش یه نمه فاصله داره تا به آتیش کشیدن کل تابوت. پاول شروع میکنه خاک ریختن روی آتیش و الکل و زنده میمونه، البته فعلا. پاول انقدر با گوشی ور میره تا بالاخره میتونه زبانشو درست کنه، انگلیسی آدموار. بعدش از ستینگ گوشی شماره سیم کارتی که داخلش هست رو پیدا میکنه و متوجه میشه. تماس میگیره با لیندا و شماره موبایل رو بهش میگه تا به محض شنیدن پیغامو باهاش تماس بگیره. از شارژ گوشی چیز زیادی نمونده. گروگانگیرا یه ویدیو فرستادن. پاملا به خاطر اینکه خواسته گروگانگیرها به جواب نرسیده کشته میشه. برنر دوباره تماس گرفته به پاول، میگه معلومه چه غلطی داری میکنی؟ من بهت گفتم نجاتت میدم، درسته؟ بهتم گفتم نباید اون ویدیو رو بفرستی. الان شبکه الجزیره و هر کوفت دیگه که فکر کنی اون ویدیو لعنتی رو داره پخش میکنه. پاول میگه فکر کردی واسه مهمه؟ اصلا مهم نیست. گوش کن، من تونستم شماره موبایلی که برام توی تابوت گذاشتن رو پیدا کنم، اما تو نتونستی. توی دروغگوی کثیفی عوضی. وسط جر و بحث پاول برنر صداهای انفجار میاد. انفجارها نزدیک جایی که پاول دفن شده. برای همین سقف تابوت ترک میخوره و خاک شروع میکنه با سرعت وارد تابوت شدن. همینطور که پاول برای زنده موندن و جلوی خاک رو گرفتن داره دست و پا میزنه، یه تماس جدید داره از شرکت CRT، جایی که کار میکنه. بهش میگه روزتون بخیر جناب کانری، بعد بهتون اطلاع بدم که تماسمون داره ضبط میشه، ازتون چند تا سوال داشتم و یه سری توضیحات. پاول اینجا گیر افتاده، چیزی تا مردنش نمونده، اما مسئول منابع انسانی شرکت چه سوالایی میخواد بپرسه قشنگه. شروع میکنه به حرف زدن. میگه جناب پاول کانری، شما زمانی که استخدام شدید فرم‌های قراردادی مبنی بر خطرات کار توی کشور عراق رو مطالعه و امضا کردید. پس از خطرات شغلتون به طور کامل آگاه بودید. جدا از اون، یکی از بندهای قرارداد شما عدم رابطه با همکارانتون توی محیط کار بوده. اما انگار شما و خانم پاملا لوتی با هم وارد رابطه شدید و به همین خاطر هر دوی شما به دلیل نقض یکی از بندهای قرارداد اخراج هستید. بعد خدمتتون عرض کنم این حکم اخراج مربوط به قبل از اتفاق گروگانگیریه. به طور قانونی شرکت CRT نه در قبال شما و نه خانم لوتی هیچ مسئولیتی نداره. لازم دونستم که بهتون اطلاع بدم و اینکه خدا نگهدار. موفق باشید. و همین قشنگی شرکت از هر مسئولیتی در قبال مرگ پاول شونه خالی میکنه. اگه پاول بمیره هم حتی $1 از پول بیمه به خانواده‌اش نمیرسه. فقط و فقط نیم ساعت دیگه تا تموم شدن تایمی که گروگانگیرا داده بودن مونده. سرعت ریختن شناب تابوت داره بیشتر میشه. پاول بازم دست و پا میزنه اما دیگه بیخیال شده، انگاری مردن و پذیرفته باشه. برنر دوباره تماس گرفته. برنر میگه ما مقر گروگانگیرا رو پیدا کردیم. خب همشون بمبارون شدن. چیزی تا رسیدنمون به تو باقی نمونده. کافیه یه چند دقیقه دیگه دووم بیاری، ما داریم میرسیم. پاول اما اینطوری فکر نمیکنه. واسه همین یه ویدیو از خودش رکورد میکنه به عنوان وصیت‌نامه برای همسر و پسرش. پاول میگه $700 پسندازمه که متعلق به همسرم لیندا و برای پسرم حقیقتا چیزی ندارم که بذارم به جز لباسام. شاید اگه یه بیسبالیست بودم یا یکی که هر روز صبح با کت شلوار میره سر کار، چیزای بیشتری داشتم برات پسرم.
منو ببخش، ولی تو سعی کن زندگی خوبی داشته باشی. مواظب مامانت هم باش. گروگانگیرا دوباره تماس گرفتن. یه خواسته دیگه دارن. اونا خون میخوان. به پاول میگن که یه ویدیو از قطع کردن انگشتش بفرسته تا مقامات مجبور باشن که پول رو بدن. ریخته شدن خون همیشه کارسازه. برای انجام شدن کارشون یه تهدید دیگه هم دارن. از مدارک توی کیف پاول آدرس خونه و خانواده‌اش رو پیدا کردن. اگه پاول میخواد بلایی سر خانواده‌اش نیاد، باید این کارو بکنه. پاول انگشت خودش رو قطع میکنه و ازش ویدیو میگیره و میفرسته. از دست دادن خون باعث میشه که پاول توهم نجات پیدا کردن رو ببینه که برنر دوباره تماس میگیره. برنر میگه گوش کن، پیدات کردیم، دووم بیار، یه چند دقیقه دیگه به تابوت میرسیم و میکشیمت بیرون. بچه‌ها سریعتر بکنید، سریعتر. لیندا بالاخره پیاما رو دریافت کرده و باهاش تماس میگیره. پاول میگه حالم خوب عزیزم، حالم خوبه، دارن نجاتم میدن. سر وقت همه چی رو برات توضیح میدم، اما اینو بدون که حق با تو بود، نباید میومدم اینجا، نباید این کار کوفتی رو قبول میکردم. چیزی تا دفن شدن پاولو تابوت زیر خاک نمونده، اما امید داره که نجات پیدا کنه. برنر دوباره تماس گرفته، میگه گوش کن پاول، من همه تلاشمو کردم که نجاتت بدم، اما رد گوشی توسط گروگانگیرا منحرف شده بوده. منو ببخش پاول. جایی که برنر و تیمش رفتن و دارن میکنن تابوت دفن شده مارک وایت، همون دانشجویی که برنر میگفت نجاتش داده. پاول اون پایین دفن میشه و برنر تنها حرفش اینه که ببخشید. و این بود خلاصه فیلم برید، تولید سال 2010 به معنای دفن شده یا زنده به گور. امیدوارم اشتباه هم نگفته باشم. این فیلم چند تا ویژگی خیلی خاص داره. تک لوکیشن، اونم یه لوکیشن خیلی عجیب و غریب تو یه تابوت. تک بازیگر، تمام اتفاقات حول محور همون لوکیشن محدود و بازی همون یک نفر میفته و تنها چیزی که اضافه میشه به این روند تماسایی که از آدمای مختلف ما داریم و فقط صدا رو داریم میشنویم. این فیلم هم استرس داره، هم نفسگیره، هم خیلی هیجان انگیزه. از یه طرف میتونه برای یه قشری خیلی چیز جالب و جذابی باشه، یه سری‌ها هم شاید خوششون نیاد یا مثلا حوصله‌شون رو سر ببره یا کلا حال نکنن با این سبک. فیلم تک بازیگره و تو اون لوکیشن محدود تونسته واقعا خوب نقشش رو اجرا بکنه. این فیلم در کل حول محور یک جا گرفتار شدن و تلاش برای بقا و نجات پیدا کردنه. که من یاد یه فیلم دیگه هم میندازه، فیلم 127 ساعت که داستان آرون رولستون رو تعریف میکنه. یه طبیعتگردی که از بالای صخره میفته پایین، دستش بین سنگ گیر میکنه، 127 ساعت اونجا گرفتاره و این فیلم اومدن ساختن، یعنی داستان کاملا واقعیه. که یکم جلوتر روی صفحه به ساجست میشه، پیشنهاد میکنم حتما من ببینید. اگه بخوام به فیلم زنده به گور تولید سال 2010 نمره‌ای بدم، نمره من هست 7.5. خیلی خوشحال میشم نظر شما و همینطور نمرتون رو هم توی کامنت ها برام بنویسید. اگه می‌داری دوست داشتی حتما لایکش کن و کانال خودت رو هم سابسکرایب کن. از اینکه وقت گذاشتی این ویدیو رو تماشا کردی ازت صمیمانه متشکرم. ویدیویی که همین الان روی صفحه‌ام داره به ساجست میشه رو حتما تماشاش بکن اگه با این فیلم حال کردی. و در پایان مثل همیشه بوس بهت. سم سینما خلاصه فیلم‌های اعلان دار. سم سینما بهترین کانال خلاصه فیلم دنیا.